ما دیدیم که بچه‌های زیر 6 سال ممکنه مهارت بیان کردن احساساتشون و اضطراباشون رو نداشته باشن. خرس کوچولو خیلی نگران بود. این ممکنه به شکل علائم فیزیکی مثل دلدرد، دلهره، بدخوابی یا علائم نامحسوس دیگه‌ای بروز پیدا بکنه. شهباب نگران هیولاهایی بود که شاید زیر تختش باشن یا خوابای ترسناکی که ممکن بود ببینه. انیمیشن خرس کوچولو میتونه تجربه‌ای باشه برای کودک که یاد بگیره میتونه به روش‌هایی احساساتش رو بیان بکنه، چون اگر این روش رو در کودکی یاد نگیره به مرور زمان ممکنه باور بکنه که زندگی این شکلیه و من باید تنهایی از پس اضطراب‌ها و احساساتم بر بیام. سلام، نایدا حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. قراره که با آیدا جان از کانال یوتیوب گو کیدز انیمیشن خرس کوچولوی نگران رو با هم تحلیل و بررسی بکنیم. ما میخوایم ببینیم بچه‌هامون وقتی دلشوره و نگرانی میگیرن چه کاری باید انجام بدیم؟ آیا طبیعی میزانی از دلشوره و نگرانی؟ اگر طبیعی نیست در چه موقعیتی، چه شرایطی باید نگران باشیم و جدی‌تر به این دلشوره ها نگاه بکنیم؟ آیدا جان، شما تجربه کار با بچه ها رو دارید. ممکنه چند نمونه از نگرانی ها و دلشوره ها رو برای ما و والدین بگید؟ برای من اون نوعی از دلشوره خیلی جالبه که تو جریان زندگی روزمره اتفاق میفته و شاید خیلی وقتا خانواده‌ها براش این موضوع قابل درک نباشه که مثلا اسباب کشی دارن یا پدر یا مادر به دلیل مأموریت، سفر کاری یا به هر دلیل چند روزی خونه نیست و ممکن پدر بزرگ مادر بزرگ چند روزی مهمان باشن و برن و شاید برای من والد این شکلی باشه که آخه اتفاق خاصی نیفتاده، چرا بچه من اینقدر مضطربه؟ و دقیقاً این مثال‌های روزمره و جاری میتونه اضطراب کودک رو بالا بیاریم. بر من خیلی جالبه. واقعا همینطوره. خیلی وقتا موضوعهایی باعث نگرانی و دلشوره بچه ها میشه که ما پدر مادرها اصلا اون رو جدی نمیگیریم، یعنی فکر نمی کنیم که یه همچین موضوعی بتونه بچه ما رو روزها، ساعتها یا حتی هفته ها نگرانش بکنه. از یه طرف هم بچه ها واقعا بلد نیستن، هم احساسشون رو نمیشناسن، هم بلد نیستن که چجوری اون رو به ما منتقل بکنن. به خاطر همین واقعا شاید درد و رنج زیادی رو دارن تحمل میکنن و ما اصلا نمیدونیم که شرایط اونا چی هست. گفتین که توی این انیمیشن قراره به پدر مادرها و بچه ها چیزی یاد بدین. ممکنه برای پدر مادرای ما هم بگین که قراره چی آموزش داده بشه توی این انیمیشن؟ به نظرم 2 تا بعد داره. بعد اولش اینه که کودک من ببینه این پروسه رو که خرس کوچولو داره در مورد نگرانی‌هاش صحبت میکنه و به مرور هر باری که اینو داره انتقال میده داره حالش تنظیم‌تر میشه و آرومتر میشه. و یه نکته که داره برای من والده که من روش‌های تایید شده‌ای رو توی این انیمیشن میبینم که میتونم به کمک گوش دادن، نقاشی کشیدن و دعوت کردن کودکم به این روش‌ها به اون کمک بکنم و این پروسه به نظر من توی این انیمیشن خیلی بولده. بله، اتفاقا اون قسمت انیمیشن رو خیلی دوست داشتم. اون جایی که مامان خرسی میاد یه شنونده خیلی خوبه، نقشه یه همدل و همراه و بازی میکنه. بعد اون جمله‌ای که میگه من گوشام الان بزرگه دارم به تو گوش میدم، بدون اینکه قضاوتش بکنه به بچه گوش میده. گوشای من بزرگ و گردن و گوشای بزرگ و گرد برای گوش دادن خیلی خوبن. چرا نمیای همه نگرانیاتو برام تعریف کنی؟ و خب ما اینو میدونیم که شنونده خوب وقتی کنار بچه ها هست دقیقاً داره سطح نگرانی بچه ها میاد پایین. شنونده خوب بودن یه آیتم خیلی مهمه. وقتی که ما میتونیم همدلی بکنیم یعنی میتونیم خوب بشنویم بچه ها رو. همدلی کردن یعنی چی؟ اولین و مهمترین آیتمش اینه که من احساس تو رو گرفتم، من خودم رو گذاشتم جای تو، پس اگه نگران هستی بهت نمیگم که نه نگرانی نداره، که تاریکه میترسی، ترس نداره، که امتحان داری، ترس نداره، که نه. حتی اگر تو بگی از هیولاهای زیر تختم میترسم، بازم من بهت حق میدم و خودم رو میذارم جای تو که یه بچه 3 ساله، 5 ساله یا 8 ساله هستی که ترسیدی، نگرانی، کاملا لمست میکنم، حست میکنم. همدلی پس یعنی اینکه از دنیای اون بچه اون ترس رو نگاه بکنیم. پس وقتی میگیم شنونده خوب باید همدل باشیم و احساس رو درک بکنیم. مامان خرسی این کارو کرد توی این انیمیشن
و یا اینکه آروم آروم مامان خرسی بهش تکنیک داد، تکنیک هایی که واقعا تکرار شدن و ما میدونیم که از نظر علمی پایه علمی و تخصصی دارن. یعنی وقتی که بعد از شنیده شدن به بچه میگیم خب بیا ترس و نگرانی یا دلشورت رو شکل بده بهش، اون رو بکش یا اون رو بیا بنویس، دقیقاً جایی از مغز درگیر میشه که داره سطح نگرانی رو میاره پایین. پس تکنیک هایی که تو این انیمیشن گفته شد رو جدی بگیرین. به خاطر اینه که من دوست دارم این انیمیشن رو با بچه ها با هم ببینید. خب من یه سوال میخوام ازتون بپرسم. من مادر نمیدونستم وقتی که مثلا پدر نیست چند روز کودک من دچار اضطراب شده و احساساتش رو ندیدم نشنیدم و حالا میگذره از این موضوع. کودک من الان 6 سالشه 7 سالشه. خب من الان باید چی کار بکنم؟ آیا فرصتی هست برای اینکه بخوام کمکش بکنم عبور بکنه از اون روزا، یا اصلا دیگه کاری از دستم بر نمیاد، یا اگه هست یه کارایی رو یاد بدیم به نظرم به والدین که بتونن من بعد از این کار رو انجام بدن. سوال خیلی خوبیه. خیلی وقتا مراجعین از من میپرسن که خب ما این اشتباهو کردیم، ما این خطا رو داشتیم، چیکار باید بکنیم؟ اولا که واقعا خودمون رو ببخشیم و بدونیم که هیچ پدر مادری پرفکت و بی ایراد نیست. ما آموزش ندیدیم، بدون آگاهی داریم بچه‌هامون رو بزرگ میکنیم. این خیلی طبیعیه که یه جاهای اشتباهایی داشته باشیم. این قدم خیلی مهمیه، چون اگه تو اون احساس گناه بمونیم هیچ حرکتی نمیتونیم بکنیم، هیچ کمکی به خودمون و بچه‌هامون نمیتونیم بکنیم. قدم بعدی اینه که همین تکنیکایی که تو انیمیشن خرس کوچولو گفتیم رو مامانا انجام بدن. یعنی شنونده خوب باشن، به بچه‌ها بگن از ترس و نگرانی و دلشوره براشون نقاشی بکشن، خودشون هم با بچه‌ها نقاشی بکشن، یعنی با هم دیگه این کار رو انجام بدن. یا اگه سواد نوشتن دارن بچه‌ها بگن بهشون که ترس و نگرانیت رو بنویس. اون همدلی که گفتم، اون درک کردن بچه‌ها خیلی مهمه. یا چند تا کار دیگه‌ای که بد نیست اینجا من بگم، تکنیکایی هستش که کمک میکنه به مامانا. یکی از ساده ترینش بازی کردنه. وقتی میبینیم بچه‌مون نگرانه، وقت بیشتری براش بذاریم، باش بازی بکنیم. شاید اون موضوع نگرانیش موقته و قراره با بازی کردن حس بهتری داشته باشه. ما داریم احساس امنیت میدیم تو بازی کردن به بچه‌ها. تایمی که میذاریم برای بچه‌مون و با هم بازی میکنیم رو خیلی جدی بگیرید. یکی از نیازهای روحی روانی بچه‌ها هستش. پس اگه با تمام حوصله و توان کنار بچه میشینم، نیم ساعت، 1 ساعت باهاش بازی میکنم، قراره اتفاق خیلی خوب و مهمی بیفته. یکیش همینه، سطح نگرانی بچه‌ها میاد پایین. بازیامون میتونه خلاقانه باشه، یعنی اینکه فقط بشینیم و یه بازی فکری بکنیم، نه. مثلا بازی با آب باشه، تو حموم باشه، تو سرویس بهداشتیمون تو توالت بریم از شیر آب کمک بگیریم، از تشت و ملاقه و 2 تا کاسه چیزی بیاریم و به بچه‌ها بگیم که آب بازی کنن. یا با خاک، شن، ماسه، به اصطلاح ماسه بادی، اینا میتونن خیلی کمک بکنن. ما کلی مطالعه داریم توی دنیا راجع به بازی کردن، بازیایی که با آب یا خاک صورت میگیره با بچه‌ها و ثابت شده که از طریق سیگنال‌های کف دست هورمون‌های خوبی ترشح میشه، سطح نگرانی بچه‌ها میاد پایین. پس به راحتی ما میتونیم اگه خطایی داشتیم امروز وقت بذاریم اون رو جبران بکنیم. یا یه کار خیلی ساده دیگه ماساژ دادن بچه‌هاست. ما میتونیم بچه‌ها رو ماساژ بدیم و بچه‌ها با ماساژ به طور کلی عضلاتشون ریلکس میشه، از تنس و گرفتگی خارج میشه. یا یه پیشنهادی که دارم اینه که عضلات کنار ستون فقرات رو به صورت دورانی دایره‌ای ماساژ بدیم از بالا به پایین و این ترانسمیترایی دارن که آزادسازی اکسیژن صورت میگیره. این اکسیژن وقتی آزاد میشه به غیر از این که عضلات از حالت گرفتگی خارج میشن، اکسیژن وارد مغز میشه و سطح نگرانی رو میاره پایین. و یه تنفس‌های عمیق. در مورد موضوع من ازتون یه سوال دارم. در مورد نفس عمیق کشیدن ما خب خیلی شنیدیم که نفس عمیق بکشیم و خیلی وقتا من که خودم با خودم مرور میکنم که نفس عمیق بکش و بعد در موردش صحبت بکن. این که اصلا پای علمی داره این نفس عمیق کشیدن یا چیز کلیشه‌ایه که همینطوری داریم ازش تبعیت میکنیم؟ و اینکه خب در مورد کودک چجوری ما باید با این موضوع انتقالش بدیم؟ خب به نظرم برای بچه 5-6 ساله خیلی زیاده که بگیم نفس عمیق بکش، چون اصلا درک درستی از نفس عمیق نداره. همونطور بازیگونه و پیرو تکنیکایی که گفتین، کودک رو چجوری میتونیم دعوت به نفس عمیق کشیدن بکنیم؟
دقیقاً درست اشاره کردید. ما قرار نیستش که مثل یه بزرگسال به بچه بگیم که نفس عمیق بکش و قرار نگرانی تو بیاد پایین با این کار. قراره که با زبان اصلی بچه‌ها که میتونیم باشون ارتباط برقرار بکنیم، یعنی بازی، به بچه‌ها آموزش بدیم. پس به بچه‌مون میتونیم بگیم که بدو، بهش میتونیم بگیم اپلا، بالا برو، پایین بیا، میتونیم با هم دیگه بازی بکنیم. بادکنک باد بکنه، شم فوت بکنه. من خودم پیشنهاد میکنم، معمولا میگم قفسه سینه رو به بچه‌ها یاد بدید که تصور کنم مثلا اینجا بادکنکه، بعد میخوایم باد بکنیم، میخوایم خالی بکنیم، 5 تا من 5 تا تو، یعنی به حالت بازی باید باشه، نه به حالت تمرین. و واقعا هم تاثیر داره. قسمت اول سوالتون رو جواب بدم. دقیقاً خیلی مراجعا اینو به من میگن که این تنفس‌های عمیق واقعا علمیه، مثلا اثری هم داره. یه ذره به نظر شبیه تمرین‌های هیجانی یا روانشناسی زرد میاد. مثلا اعتماد به نفس، عزت نفس پایینه، بعد میگن 100 بار بنویس من میتونم، من موفق میشم. خب خیلی نمیتونه تاثیر داشته باشه. ولی اینجا اینطوری نیست. واقعا تنفس‌های عمیق کلی مطالعه شده روش توی دنیا و ما میدونیم که وقتی ما تنفس‌های عمیق انجام میدیم، یعنی تنفس از دیافراگم میره پایین‌تر، وارد خون میشه و از جریان خون وارد مغز میشه و واقعا هم عضلات رها میشن، هم مغز کمک میکنه به اینکه همون تنظیم هورمونایی که خدمتتون گفتم اتفاق بیفته. یعنی سطح کورتیزول میاد پایین که هورمون استرس و نگرانی و دلشور است، و سطح حتی گاهی وقتا سطح سروتونین کمی میره بالا. پس حتما تأثیر داره و تأثیر بسزایی هم داره. تکنیک‌های دیگه هم داریم. مثلا یکی از تکنیک‌های دیگه که میشه استفاده کرد لمس بچه‌ها هست. وقتی بچه‌ها نگرانن و ترسیدن، یه کار خیلی آسون بغل کردن بچه‌هاست. حتی خیلی وقتا من میگم قبل از اون شنیدنه بغل کردنه. بچه‌ای که نگرانه آغوش میخواد و میدونیم که خب با آغوش دقیقاً داره سطح هورمونات تنظیم میشه و سروتونینی که میخوایم اینجا اتفاقاً داره ترشح میشه. حال خوب رو داریم به بچه میدیم، احساس امنیت و کمی اون حمایت و ساپورت عاطفی رو داره از ما میگیره. یه پیشنهاد دیگه ای که تو تکست‌های علمی ما هست، استفاده از حیوانات. حالا میتونیم به طور موقت از مکانهایی که توشون حیوونا هستن، سگ، گربه یا مثلا بزغاله، اینا واقعا تحقیقات علمی راجبش شده، یا پرنده ها رو مثلا بیاریم توی خونه مدتی بچه‌ها، یا لمسشون بکنن یا ببریمشون جایی که این حیوانات هستن و بتونن بهشون دست بزنن، کنار اونها باشن. این هم میتونه نگرانی بچه‌ها رو تعدیل بکنه. و یه کار دیگه هم که خیلی کمک میکنه اینه که من مادر یا شما پدر از قبل نگرانی و ترس بچه‌هامون رو میدونیم، آگاهیم. پس بیاین در اون زمینه به بچه‌ها آگاهی بدیم، اطلاعات بدیم. مثلا اگه میدونیم قرار اسباب کشی بکنیم، به بچه بگیم از یک هفته قبلش که قرار چه اتفاقی بیفته. یا اگه پدر قرار بره مسافرت، به قول آیدا جان، به بچه بگیم که بابا داره میره مسافرت، قرار چند روز بمونه، ما میتونیم ویدیو کال بکنیم، میتونیم با بابا هر روز صحبت بکنیم. پس یه اطلاعاتی بهش بدیم. اون آگاهی دادنه میتونه سطح نگرانی رو پایین بیاره. من الان که این تکنیک‌ها رو گفتم، یه چیز جالب و مهم یادم افتاد و اونم اینه که یادمون باشه میزان این دلشور و نگرانی برای ما خیلی مهمه. قرار نیستش که اگر بچه ما نگرانیش انقدر زیاده که مثلا دل درد داره، اول ویدیو شما گفتین علائم بدنی داره از اضطراب زیاد یا گریه میکنه، قرار نیستش که با مثلا آب و ماسه بازی بچه سطح استرسش بیاد پایین. شاید انقدر زیاده که نیاز به مشاوره داره. گاهی وقتا حتی ما ارجاع میدیم به روانپزشک و اون بچه دارو باید بگیره برای شاید چند ماه، 2-3 ماه یه دارو حالا ریز روانپزشکی بهش میدیم از خانواده، داروهای خیلی کم تاثیر، برای که اون سطح هورمونات تنظیم بشه. و دقیقاً برعکسش یه وقتایی میبینی که پدر مادر اگه توجه بکنن میبینن که نگرانیه برای 2-3 روزه، برای 4-5 روزه، اصلا کاری به این تکنیکا نداریم. یه شنونده خوب باشن یا آغوش گرم به بچه‌ها بدن، مثل مامان خرسی تو انیمیشن، گوش بدن به بچه، باهاش نقاشی بکشن و به راحتی قراره که اون اتفاق خوبه بیفته و نگرانی سطحش بیاد پایین. پس منظورتون اینه که هر کدوم از این روش‌ها ممکنه منطبق بر یک سطح اضطراب توی کودک باشه و مجموعه‌ای از یک سری رفتارها و مسیرها نشون میده که کودک ما با این روش‌ها اضطرابش مرتفع میشه یا باید پیش در واقع متخصص بره.
دقیقاً خیلی مهمه که ما توجه بکنیم به سطح استرس بچه هامون و اینکه ببینیم با توجه به اون استرس آیا عمل کرد یا به اصطلاح فانکشن روزانه بچه ما به هم خورده یا نه، خوابش، تغذیه‌اش، ارتباطش با دوستاش، بازی کردنش، کارهای اصلی که بچه داره انجام میده ببینیم تحت تاثیر قرار گرفته یا نه. اگه تحت تاثیر قرار نگرفته اصلا نیاز نیستش که انقدر نگران باشیم. برای 2-3 روزه و همین تکنیکای معمولی و دم دستی که گفتیم قرار سطح استرس و نگرانی رو پایین بیاره، ولی اگر طولانی مدته و روی این فانکشن اثر گذاشته حتما باید از متخصص کمک بگیریم. پس قرار نیست برای نگرانی بچه ها ما هم نگران باشیم مگر اینکه اون موضوع قابل اهمیت باشه. نگرانی های بزرگتر، دلشوره هایی که واقعا عرض کردم فانکشن بچه ها رو تحت تاثیر قرار داده، ما جدی میگیریم، براشون تکنیک ها رو استفاده میکنیم یا میریم از متخصص کمک میگیریم. همجهتی اهداف برای همراز و گوکیدز یکی هست، به خاطر همین ما با هم همکاری میکنیم. ویدیویی که داره بهتون پیشنهاد میشه ویدیوی خرس کوچولوی نگران هست، حتما با بچه‌هاتون با هم ببینید. گوکیدز بسیار سختگیرانه و با حساسیت تولید محتوا میکنن. به نظر من نیاز دارن که ازشون حمایت بکنیم. کانالشون رو سابسکرایب بکنید و براشون حتما کامنت بذارید.